شده؟ بله خانم. از کی داره گریه میکنه؟ از بس گریه کرد انرژی دیگه براش نمونده. تو کجا بودی؟ خب من تو آشپزخونه بودم. حالا باشه، اینو ببر پوشکشو عوض کن، الان آصف میاد. ببینید چیه؟ نه بابا، امروز نمیتونم برم خرید. این صبحانه نمیدونم چه شده، از صبحی داره گریه میکنه. ببین لطفاً بعداً بریم. ای بابا پسرم چرا گریه میکنه؟ چی شده؟ من بعداً بهت زنگ عزیزم چرا گریه میکنه؟ بیا بغل بابا ببینم، قربونت بشم. چی شده بابا؟ چی شده عزیزم؟ چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ سلام علیکم. علیک سلام. منتظرت بودم. چرا گریه میکنه؟ نمیدونم چه شده، از صبح همش داره گریه میکنه. بیا پسرم آروم باش بابا. عزیز دلم، جانم. خانم غذا رو بکشم؟ چرا از خانم میپرسی؟ از من بپرس. آره غذا رو بکش. چشم. اینو هم با خودت ببر. جانم بیا بغلم عزیز دلم، میخوای با هم بازی کنیم؟ آره. امروز چطور بود؟ مثل همیشه شلوغ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کی زنگ میزنه؟ راستش خواهرتونه خانم. از کی داره پشت سر هم زنگ میزنه؟ من بهش گفتم شما خونه نیستی، ولی بازم داره زنگ میزنه. اینم ویلکن نیست. سلام علیکم آبجی، شما چطورین؟ آره منم خوبم. آره اومده، خیلی وقت اومده. نه الان پیش دوستاش رفته، تو خونه نیست. چی میخواین بهش بگی؟ به من بگی من بهش میگم. آها نه منظورم اینه که آخر هفته یه جایی دعوتیم، پس شما یه روز دیگه بیاین، من بهتون میگم که کی بیاین. آره مواظب خودم هستم، شما مواظب خودت باش. چشم، خداحافظ. نمیدونم کی از شرش راحت میشم. چی رو شکستی دختر؟ چیه؟ وای این لیوان گرونه رو شکستی تو؟ چی کار کردی؟ خانم راستش چی راستش منهان؟ ضرر بزرگی زدی، الان کی پولشو میده؟ بابای تو؟ تکرار نمیشه خانم، اشتباه شد، منو ببخشید. چقدر اشتباه میکنی هان؟ چقدر اشتباه میکنی هان؟ به هم ضرر وارد کردی، از حقوقت کم میکنم. چی کار میکنی بابا؟ آروم باش. آصف ندیدی لیوان به این گرونی رو انداخت، شکست. بابا چیزی نیستش که، بیچاره مریضه، ولش کن. اون مریضه، تو چرا نگرانشی؟ ها؟ تو گمشو از اینجا بیرون. چشم. داری چی کار میکنی؟ رو سرت بنشون، این آدم رو سرت سوار کن، رو سر سوارش کن و بنشون. به من که کسی گوش نمیده. سکندر بیا اینا رو جمع کن. بنفشه اوه چه تب شدیدی داره. بنفشه
بنفشه پاشو برات دارو آوردم، این دارو رو بخور. پاشو، آفرین. زود باش پاشو. بیا. این دارو رو بخور، زود خوب میشه. زود. خب بگیر. آفرین. دستتو باز کن. آفرین. یه قلوب دیگه هم بخور. باشه. تو استراحت کن و نگران کارام نباش. کارا همیشه هست. اگرم خیلی حالت بد شد این داروها رو اینجا گذاشتم. 4 ساعت بعد دوباره میخوری. باشه؟ حالا استراحت کن. مدل لباسای جدید اومده. دارم میرم اونجا. یه خورده برای ما هم وقت بذار. ما هم اینجا آدمی. همیشه که کنارت هستم. دیگه چقدر وقت میخوای؟ باشه ولی زود برگرد. از الان نگو زود برگرد. در ضمن ممکنه دیر بشه. مثل زنای قدیمی نمیتونم تو خونه بشینم. نمیدونم از من چی میخوای. باشه عزیزم. راحت برو و لذت ببر. درست مثل زنای امروزی. باشه؟ منم مواظب خونه هستم. آره، شما هم خیلی شوهر مظلومی. تو خونه این همه خدمتکاره. اگه کاری داشتی به یکیشون بگو. بنفشه هم هست. اگه غذا خواستی به اون بگو. غذاش خیلی خوشمزه است. اون بیچاره که مریضه. اصلا هم مریض نیست. واسه کار کردن داره فیلم بازی میکنه. بیچاره. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. حواست به کارت باشه. اگه الان خانم خونه بود دوباره دعوا را مینداخت. راستش اشتباهی از دستم افتاد. اب نداره. واسم یه لیوان آب بیار. چشم. آخه We are coming to you from Southern California. That's right, downtown Los Angeles. It is opening weekend for the بفرمایید. Dodgers as we get ready for Game 1 of this 3-game series, Giants and Dodgers. Hi again, everybody. I'm Dwayne Kuiper. Alongside me is Mike Krukow. ازتون ممنونم Great to be آقا. here at Dodger Stadium. What a great rivalry. Both teams واسه چی؟ coming in with very nice records. دیروز برام دارو آوردین و حواستون بهم بود. They're hitting with the هر کی جای تو می بود همین کار را می کردن. بنفشه انسانیت هنوز نمرده. آره واقعا حق با شماست. ولی امروزه کی براش این چیزا مهمه؟ آدم فقیر انگار حق زندگی نداره. تو این دنیا همه حق زندگی دارن. یه چیزی بگم. All right, no Yasiel Puig. شما خیلی خوبین آقا. خدا بهتون سلامتی بده. تو هم خیلی دوست داشتنی هستی. درست مثل شاهزاده ها. اما شاهزاده که نیستم. ولی به نظر من که هستی.
نه واقعیتش خیلی سرم شلوغ بود. داره دیگه چطوری؟ خاله چطوره؟ از طرف من بهشون سلام برسون. حتما بهتون سر میزنم باشه؟ حتما. خدافظ. به این دوستات که زنگاشون تمومی نداره. راجب دوستای خودت چه نظری داری خانم؟ آصف، من یه خواهشی ازت داشتم. من 500,000 روپیه میخوام. 500,000؟ خیر باشه، این همه پول چی کار داری؟ من انگشتر الماس میخوام. میدونی دیروز تو مهمونی خانم مرتضایی اومده بود. همین که توی دستش دیدم دلم اصلا همونجا موند. لطفاً بهم 500,000 روپیه بده. اینقدر اذیت نکن دیگه. یه چک بنویس. باشه، من الان آنلاین به حسابت واریز میکنم. باشه، اما میدونی که پول به سختی به دست میاد. اما به هر حال تو خوش باشی ما هم خوش میشیم. این شد حرف حساب. واریز شد؟ بله خانم. مرسی. باشه، من تا چند ساعت دیگه میام. بعدم میبینمت. کجا رفته بودی؟ حالم یه کمی بد شده بود. رفتم تا حیاط هوای تازه بخورم. الو، آره میخواستم بگم اون پرونده رو امضا کردی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. واقعا جون منو قسم بخورین. به جون تو. درو باز کن. آصف، درو
کجاست؟ کی کجاست؟ فیلم بازی نکن. تو خوب میدونی از کی دارم حرف میزنم. از تو این انتظار رو نداشتم. بیا بریم از اینجا. من هیچ جایی نمیرم. دختره بی حیا، بیا بیرون. بیا بریم از اینجا. دارم میگم بیا بریم از اینجا. اگه این بیرون نیاد پس من خودم رو میکشم. باشه، بهش میگم که بیاد بیرون. برو. خب برو. بنفشه منم. در رو باز کن. بیا. دختره بی حیا، چی کار داری میکنی؟ نکن، برو عقب. خجالت نمیکشی که تو اتاق شوهرمی؟ این لباس خواب همونی نیست که برای من آورده بودی؟ دختره دزد. دانا لطفاً ولش کن. داری مثل حیوان باش رفتار میکنی. اون بیچاره هم انسانه. خیلی دلت براش میسوزه؟ این بیچاره است. لباس منو پوشیده، کنار شوهر منه. از پشت بهم خنجر زده و تو میگی که این بیچاره است؟ تو رو که من تحویل پلیس میدم. دختری دزد، تو رو اینجوری نمیذارم. این دزد نیست. من خودم این لباسو با رضایت بهش دادم. آنا به چه حقی؟ جواب بده. دروغگو، آوازی. خجالت نکشیدی فریبم کافیه دادی؟ دیگه آنا. تو داری از فریب حرف میزنی؟ تو هم که فریب کاری؟ فراموش کردی؟ خواهر خودتو فریب داده بودی دختر؟ آصف ببینین خدمتکار لیاقت تو رو نداره. لطفاً این از خونه بنداز بیرون. از من اشتباهی سر زده. اگه اشتباهی کردم ازت معذرت میخوام عزیزم، ولی این از خونه بنداز بیرون. من هیچ جایی نمیرم بدون شما. من بدون شما میمیرم. من هیچ جایی نمیرم. من تو رو میکشم. تو باید از این خونه بری. آصف اصلا اینجوری نیست. تو هیچ وقت قبولت نمیکنه. من هیچ جایی نمیرم. ولتون تو هیچ جا نمی‌کنم. نمیری. من همینجا نمیرم. میمونی کنار من. با یه زن نامحرم چطور میتونی بمونی؟ گناهه. گناه هست، واسه همین شرمندم. و کفاره این گناه هم میپردازم با عقد کردن باهاش. تو چطور میتونی به من خیانت کنی؟ درست همونطور که به خاطر تو به مونا خیانت کردم. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर ना